زبان خارجی که فقط انگلیسی نیست، زبان علم که فقط انگلیسی نیست. این میراث دوران طاغوته، این میراث دوران پهلوی است. اگر که تو مقام معظم رهبری نو امام زمان مبارکی خسونش بلیود نه تمام سپروگم ما امام زمانی طرف نیون نه نی مقام معظم رهبری کسل ملیود یعنی انگلیسی زبان پو غتی دیول پیانسا باید پو مناسب شسپمت دو میراث طاغوت انزریود چانفشون گام سکولیان پینگ برگستا در بداری تن. عرض کنم که دبستان ها توی مهد کودک ها، تو مهد کودک چرا؟ حجت حقیقیه نه حجت اعتباریه فرق یود. حجت اعتباریه کنه تقسیم نیست چین گاه قول راوی عادل ثقه حسی خبر تنید و کویس برو حجت شرعی این حتی مجتهدی کن. گاه قول فقی مخصوصا اصر غیبت کبرایانو قول فقی با حسن باهر لا حدسیاتی که چونکه اجتهاد من اجتهاد نتیجه فکر این فکر بس تنصف فتوا بلزرسین خبر عن حدسین نه عن حسین چان حدسی که تنصف دی خبری دائره حجیت بو کری تقلید بکنی ده منگا سنبولمنه بقیه چانه چان منزس چانا غتن اصر غیبت قانون پیان چی سون من سوالتا درین روایت چکدی کنگا زرت دو کمال الدین و تمام النعمت یعنی کیون سیود جلد 2 صفحه نمبر غبیان چزرگی که یود دی روایت پو و راویز نقل بید مرحوم صدوق از کیونت قال كنت بمدينة السلام في السنة التي توفي فيها الشيخ علي بن محمد السمري قدس الله روحه. راوی زرت ندلوا ده بغداد ده جگه کا مدینة السلام زربی ده منطقه یدوس بین دلوا جناب الشیخ محمد ابن سموری فیق پو دنیای کنه رحلات سن خسوین امام میجبی رسی نایب پو نایب خاصه فحضرته قبل وفاتی فحضرته نا دکا حضرت یعنی محمد ابن احمد سموری رگل بو بچسنن لحلب جاق چکسنن له فاخرج الى الناس توقيعا نسخته دکا نجبی رسی نایب خاصه پوز غیبت سقراط سنه جبیر سنایب خاصه پوز محمد ابن احمد سموریز امام زمانش دیگنا نسخه شخ چی فینگ سکنز مضمون بدو زریوت سوک بسم الله الرحمن الرحیم یا علی ابن محمد السموریه لجناب علی ابن محمد السموری اعظم الله اجر اخوانك خداز کرام محبت جقن شیعیان الله چوغو عظیم اجر تنشی کنار قلبی مصیبت بیان فیکا فإنك میتون یرانگر گلچین ما بینک و بین 6 ایام درین نگوس بلرسینا یرانگر یان جغما تروگی اندر یرانگر گلچین 6 ایام یان جغ تروگا یرانگر گلچین امام خبر تنسپنس داره امام نائب خاصه پلا دستور تنسوک فجمع امرک ولا توسی الى احد یقوم مقامک پس یرز یری امور جمع بوس ده بولون تنچاید نگاچی بچاید ندی امور جمع بوس وسیعت بچاید نا الا فقط یریر گبن نائب ملسون یان سوا جبیر گبن یان نائب خاص مچوس يقوم مقامك بعد وفاتك يران رجبنا نائب دان ميت بمينا خاص نائب مجوس فقد وقعت الغيبة الثانية در غيبت كبرى كبدل سونسين وغيبة صغرى شوتين فلا ظهور إلا بعد إذن الله
و عز و جل بازیان ظاهر چچمن حضرت فقبسون تکچامین سوى تونچامین غیبت کبرایانوک مگر خدای سهمزاد پوز اجازت تنس بیجا ظاهر چچین و حضرت ظهور پو بعد طول الامد وقد منمر قلبنا وقسوة القلوب امتحان میسغی سنین نقبوچانا و امتلاء الارض جورا دنیای سکور پی که ظلم گنگ منا و دکدن کسل مز و سیاتی شیعتی یارس نا بسه دوک دران دی شخشوق بیانزه ده نی شیعه چوکن کچک یونچین من یدع المشاهده امام غاتون زره غیبت کبرا ین امام نتوک زرکن الا فمن يدعى المشاهدة قبل خروج السفياني والصيحة فهو كاذب مفتر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الا توجه بزگاه سوچگیز امام تون اچان توک پلان عالم بلا تون سے توک سوک زرنا دوان علامت حدمی خروج سفیانی بچکس نلا صیحه اسمانی بچکس نلا دنگ اس کا علامت حدمی زرین و ده انسان پو کاذب زون کن این تهمت زبران کن این حضرتی کا ولا حول ولا قوة الا بالله العلی العظیم. دیو این غتی غیبت صغرا چمس غیبت کبرایونز غیبت کبرایان یود کنی مجتهدون چوخسا چوخزین سوبت سو چویک ما تک تک چیچی مینگ بیکا سلاوات درگت تنگ ما این لنما من مبادون غلط این غلو این دو می بچه سوان زیارت پینچه سوان من زربادون غلط این دون می بچه و مخصوصا گندشک نقل چینیو چوک فلان آیت الله چگیز دی خبر پوتانز مقام معظم رهبریش ناو امام زمانی کاون ازبریلیود کزدس بگم مدوین دیگه تو اینا ادعای نوابت خاصه بسین دی توقیع پی مطابق دسپرو قابل قبول من عالم چیزر نن قبول میشه چیز اس نارگنا عالم از دلیل قطعی خلافی که تو اگر شهادت تانه خورانشته سے پوچھتے تانس نجو آیت الله فلان نشته سے دو چیز بیاد اگزر این جامعه انو کی اگر که تو مقام معظم رهبری ناو امام زمان مبارکی خسون اجبریلیود نا تمام سپروگم امام زمانی طرف نیونا نی مقام معظم رهبریز کسل مولیود یعنی انگلیسی زبان پو غتی دی یول پیانسا باید پو مناسب شسپمت دو میراس تواغود انزریود چانفشون گاما سکولیان پینگ برگوستا در بداری تن و سام چیزی که مجتهدیز اگر خلافی که تو اگر فتوا تنه این گام در بداری هم فوق برگوز دیون گام گا سوچگیس سپرک زرنا دسپره لازمه بولن قبول برگوشین اگر ناونا امام زمانی سامک حسود ہوتے که تو یاد نه مقام معظم دیو این معنا بو نیابت خاصه محمد ابن احمد السامری گه نه چیزی قبول بس دیون لزرسین غلو دیو باطل سپرائین اللهم كل وليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى